و مطمئن ولی هستی گپ که اینه اوش که افغانستان کشور یگانه کشور اسلامی دنیاست؟ یگانه کشور اسلامی که معیار حکومتش بر اساس قرآن و حدیث باشه افغانستان است. بله الحمدلله. منافقین بشنوین، دروغ با میگن. جو بایدن پس دوباره شکست خود قبول کرد. ایره قبول داری که ترامپ گفت ما در افغانستان شکست خوردیم؟ شکستم که بدنام ترین شکست در تاریخ افغانستان. در کجا گفت ترامپ این سخن را؟ خب دیگه نال خیمه برای مجبور برنامه بسازم گفت آقا برادر. خب جو بایدن در سخنرانیش گفت که افغانستان جمیل جمیل بزرگوار و شما عزیز دل، امیدوارم شما خوب و سلامت باشید. حال خوش کاوش نازنین، سپاس از من. خب من بالا آمدم با گونه مستقیم داریم صحبت کرده رئیسیم. من خوشحال هستم، خوشحال هستم که با شما دوستان صحبت میکنم. حالا اختلاف نظرهای زیادی وجود داره. شما میدونید که من سرسخت مخالفت با اسلام و هر نظامی که با اسلام در ارتباط باشد دارم. برای من مهم نیست که این نظام مربوط کدام قوم میشه و از کجا آمده. برای من مهم این است که چرا در کشور ما در قرن 21 حکومت تعیین شده که 1400 سال قبل دیگرها برای ما تعیین تکلیف کرده باشه. برای ما این مهم است. ما حکومتی را اگر به میل مردم ما نداشته باشیم که مردم، زن کشورم، مرد کشورم، فرزند کشورم اون حکومت را میل نداشته باشه که بالایش حضور داشته باشه، وجود داشته باشه، ما مخالفت با اون حکومت دارم. چرا؟ چون ما معتقد به این هستم که انسان در قرن 21 قوانین اجتماعی را باید خودش بسازه، نه از آسمان که به نام خدا یا به نام الله یا به نام سایر خدایانی که در هر کشوری حکومت را تعیین کرده بودند و بندگان خاص خودشان نداشتند. حالا افراد میتونن طرفدار طالبا باشند، فرزند وطن ما میتونه طرفدار طالب باشد، طرفدار امارت اسلامی باشد، طرفدار جبهه مقاومت باشد، هر کس میل خودش را داره و این آزادی را ما از کس گرفتن نمیتونیم. حالا مهم این است، این عقیده ای که ما داریم، آیا عقیده ما جواب مثبت، جواب مکمل برای مخالف خودش داره نداره؟ این مهم است برای مردم. اگر ما جواب نداشته باشیم و دهن مردم را ببندیم به عنوان امر به معروف و نهی از منکر، خب یک جای کار میلنگه، یک پایه یا صندلی یا چوکی میشکنه. چرا؟ چون حکومت برای مردم است، باید به خواست مردم باشه. به خواست مردم که نباشه دیگر حکومت برای خدا که نیست به خواست خدا باشه. خب حالا ببینین جمیل بزرگوار، شما تبلیغ امارت اسلامی را میکنین اگر اشتباه نکرده باشم، درست است؟ نه خیر، اگر بیان حقایق کاوش نازنین خود تبلیغ یک گروه فکر میکنی، پس من یک زمان شاید مبلغ خودت بوده باشم، چون به مسابقه یک اموطن من خود قناعت داده بودم اون زمان که وقتی که صاحب کارم رئیسم یک خدا ناباور بوده باشه من با او صحبت کنم، پس کاوش هم وطن ما هم زبان ما باید با این صحبت کنم. و خودت در برنامه ما بودی و خودت به قول ما الحمدلله اقرار کردی که من یک شخصی هستم خدا ناباور، در برنامه جمیلی که یک بچه مسلمان است آمدیم ظاهر شده. هیچ وقت فراموش نمی کنم که اولین باری که در گروه تان در واتساپ مرا شهزاد نازنین آورد و گفت که اینه یام از جمع خود ما از خدا ناباور، که من اونجا سرش اعتراض کردم، گفتم ما بچه ایگه پاره نزن بد است. در کلاب هاوز بود فکر میکنم؟ نه خیر، در بخش شخصی بود فکر میکنم، در شخصی بود، کلاب هاوز شخصی بود. مرا گفت یک جوان هست بسیار فامیده است از این قبیل. بعد از او باز صحبتهای ما و شما داشتیم که حالا می داشته باشیم. چرا؟ خامی توقع شماست، باید داشته بوده باشیم. من نمایندگی کنم و مبلغ طالب نیستم. سوال تمی بود، من یک جوانی هستم مانند که خودت تصمیم گرفتی که اون رقم که عقاید تا بیان کنی، من همچنان نظر به مدیری که در رابطه با وطنم و ملتم دارم بیان میکنم. اینه میگه که پس بله، یک موضوع ما بگویم. من همیشه در لایفا به کاوش عزیز گفتم که کاوش را من به مثابه یک کسی که انسان آگاه هست و هیچ زور من نمیرسدن در مسائلی که بیان میکنن، چون من آگاه مسائل دینی نیستم. متوجه هستی؟ ولی هر انسان عاقل باید قبول کنه یک موضوع را کاملا. بله بله، میگن هم سنگره که زورت نمیرسد جایش بان. من مسلمان هستم اما دوستم هست، من دشمن نیستم. امیر از شما در کشورات کجاست؟ چهار در همسایه ما کلش کافر است، حالا ضررش به من نرسیده. قاید خود داره، باور خود را داره، صحبت میکنه. صحبت شما در افغانستان یک وقت یهود داشت که میرم در راه از او بازی و فعلا 6000 افغان در اسرائیل یهود است که اوجه مراسم خود چیز میکنن، اون افغان خود میگن، اون هم رقم فرهنگ افغانی را دارن. و یک افغان ما یهود بود متاسفانه فرار کردن، امیدوارستم که یک وقت به وطن برگردن. ما به مسابقه یک هم وطن خود
اونا را برش احترام داریم و دوست. اهل اونود ما هم فکر ما نیستن، اما به این معنا نیست که ما دشمن از او بوده باشیم، بلکه امو یک برادر ما که بعض اوقات صدا میکنه گپ میزنه از طرف این برادرای وطنهای اهل اونود ما، اینا آمدن در یکی از لایف ها دو سه روز قبل که ما صحبت کردن، گفتن انفی صاحب معاون دوم رئیس وزرا ما را گفتن که برای یک هفته شما حتما بیاین. پس همه ما شما به هر نظری که هستیم حداقل همین صحبت و دیالوگ یاد بگیریم. ولی شاید من یک تعداد حتی صحبت کردن با خود کاوش جان نپسندن از من، اما من چون در اروپا هستم، من در سخنگوی طالب نیستم، من نمایندگی از طالب نمیکنم که با صحبت کردن با کاوش حیثیت از ما پایان بره، یا نمیفهم شاید کاوش هدفشی بوده باشه که بعضی سوالات پرسان کنن که ما شکست بخوریم، شکست ما شکست طالب بوده نمیتونم. من اگر انسان آزاد هستم، جمیل قادری نمایندگی از خود میکنه و این طالبی هم عقل سلیم ایره خودش میفهمه که به جمیل نیاز نداره، به جمیل کس نیاز نداره، همیال هیچ خدا ناباوری شاید به کاوش نیاز نداشته باشه، کاوش باشه نباشه صد تای دیگه است، هزار تای دیگه است، به زبانهای مختلف تبلیغات خدا میکنه دیگه. کاوش نازنین من مبلغ نیستم، ما یک انسان صادقی هستیم که اینمی رقم که در مقابلت حقایق بیان کرده رایستیم و حالا هم اینه در اروپا هستیم، اگر مبلغ می بودیم یا کدام ارتباط می داشتیم که باید ما را می گرفتن دیگه، کار ما را خراب می کرد. بسیار خوب، پس استنتاج این میشه که شما مبلغ طالبان و امارت اسلامیشان نیستین، بلکه شما واقعیت ها و فکت هایی را در طالبان و یا در حکومت طالبان پیدا کردین که شما را مایل کرده به طرف طالبان بروین و از اونها صحبت کنین و در مورد اونها حرف بزنین. اگر حالا دیگه درست امیدوار هستم تفکیک کرده باشم این مسئله را، درست است؟ خب حالا برای اینکه شما طالبان را، یعنی ما بیان کنم که چرا همین رقم ما شدیم، یعنی چرا آمدیم در حالی که خب من حیث یک جوان اون کشور طالب را دشمن ملت و مردم میدانم و دلایل کافی دارم. حالا شما من رئیس جوان هم. بله؟ نظریات فرق میکنه، باز من دوست میدانم. بله. دوست ملت. خب دلایلتان را نظر به خوب بودن حکومت طالبان بالای مردم افغانستان، چهار تا فکت عمده را برای ما بیان کنین که مرا قناعت بده که واقعا شما درست میگین و تفکیکتان درست است. درست است، بسیار سوال خوبی است. یکی از مشکلات که حالا شاید با این جواب من خودت مشکل داشته بوده باشی کاوش نازنین، که کاملا طبیعی بوده میتونم، نیاز نیست که خودت در یک برنامه لایف مرا قناعت بدی یا من خودت قناعت بدم، کشور ما همیشه وابسته کشورهای مختلف بوده، علل خصوص از نگاه از اینکه باید پیسه بگیره و در یک سال بودجه مصرف کنه سر نیروهای امنیتی خود، سر مامورین دولت، دکترها و حتی رئیس جمهور ما معاشش از امریکا تعیین میشد. امروز الحمدلله که در افغانستان استقلالیت آمده که از گمرکا پیسه میگیره و در نزدیک به سه سال ثابت ساخت که حکومت ما با تمام کمبودیا که اگر مشکل پیدا کرد از کراچیوان هم پیسه گرفت از 30 روپه یا 20 روپه در روزه، اما بالاخره بیشتر از 800 هزار نفر که در دوائر مختلف دولتی کار میکنه و همچنان کسایی که نظامی که از تمام ترزی مدفع میکنه، اینا حداقل استقلالیت خود حفظ کردن. از لحاظ سیاسی خودت خوب صحیح میفهمی، اگر قبول کنی امی لازر نه طرفدار امریکا هست، نه طرفدار روسیه هست، نه طرفدار چین هست، نه طرفدار ایران هست. همیشه میگن که پالیسی ما پالیسی احترام متقابل است، کسی که برام احترام داشته باشه ما برش احترام میداشته باشم. اگر ایران سلاح برداشت سلاح میواردارم، اگر گفت که برادر ما برادرت هستیم میگم شما رو برادر ما هستیم، شما دوجه باشین و ما دوجه میباشیم. یک موضوع که استقلالیت خود ما گرفتیم الحمدلله. موضوع دوم کشت و کشتاره که در روز 400 یا 500 که برای ما از طریق سوشال میدیا یا تلویزیون ها گفته میشد، که من فکر میکنم نظر به وسعت کشور ما و 34 ولایت و با داشتن ولسوالی های بیشتره که در اوج هیچ صدایی وجود نداشته، تا اینترنت نیست که وقتی که یک ده نفر به قتل برسه یا به شهادت برسه او را برای ما بگوین. یعنی من میگم که در روز بیشتر از 400-500 شاید کشته و شهید ما میداشتیم. ای ختم شد دیگه، خط افراد را کی میکشت؟ خب ایره باز یک بحث من میپردازم، من اینا را یاداشت میکنم عزیزم، اجازه بدید که من چند تا استدلال داشته باشم، من دارم مینویسم حرفای شما را. چیزی که ای که میکشت نمیکشت، من میگم اون ما چی است؟ سوال از این بود که چی باعث شد که تو ختم شد، هر کسی که میکشت دیگر آله نمیکشه، بر هر نامی که میکشت با سر از او پس میتونیم که بس کنیم. موضوع سوم،
موضوع سوم، کشور ما یکی از فاسدترین کشور دنیا به حساب می رفت که خودت در ردبندی مطمئن استم که مطالعه میکنی واب کردی. سال گذشته و حتی سال قبل، سال اول امور ردبندی گفته که سه کتگوری یعنی از کشور مفسدترین افغانستان رفت، که متاسفانه امسال نمیفهمم که در کدام کتگوری دقیقا کاله براتون بیان کنم، اما این مطمئن استم که من مطالعه کردم که از جمله فاسدترین یک کم این طرف آمدیم، یعنی به طرف خوبی. ده بزرگ مواد مخدر بود، آل خود سیگار نوشته کرده، در نیویورک تایمز نوشته شده که میگن با امر یک نفر مواد مخدر تقریبا به 90% از بین رفته. موضوع مهم است برای حیثیت ما افغان ها، متوجه هستی کاوش نازنین؟ موضوع چهارم، یک کشور و ملت یا یک حکومت پیدا کردیم که اعلان میکنه برای تمام دنیا که هیچ کشور حق نداره که در خاکش بر ضد کشور ما کدام کار را انجام بده، و همچنان هیچ گروهی را حق نمیتیم که از خاک ما بر علیه یک کشور چی همسایه چی دور و نزدیک استفاده شود، از خاک افغانستان. این برای ما بسیار مهم است که این استقلالیت است برای ما. و همچنان گروه خوارج یا خرابکارا و تباکارا که در حتی در وقت جمهوریت به نام طالب پوانتون کابل به فرض مثال زدن، بالای شیعه مذهبا به خاطر برنگ اخته شدن احساسات مردم که کار میکردن که حال چهرهایشان معلوم شد، ایر از بین بردن و همچنان بر علیزی سخت مبارزه کردن که حتی جو بایدن خودش اقرار کرد که ازی شاید منکر نشین که طالبا بسیار فعال هستن و کارهای خوبی را دوجه انجام دادن رایستن. این موضوعات میاین در بخش پروژه ها. مسئله پنجم، قشتپه یک چیز واضح است که نمیفهمم هیچ کس از او چشم پوشی کرده نمیتونه، اما چشمای خود پت کردن هیچ صحبت نمیشه که گفته بشه در 6 7 سال آینده کشور ما یکی از صادرکننده های غلجات میباشه در آسیا و در دنیا شاید بخیر. پس این پیشرفت هایی که در وطنم صورت گرفته است و در کل 1500 پروژه ای که در سرتاسر افغانستان تطبیق شده، این برای من مهم است که او شناسه. این موضوعات از کال قطار کنم، گفتم 1500 پروژه است که باید این پس لیستش برای تو داده شوه. توصیه ما برای خودت است که وزارت خانه ها را تعقیب کنین، روز مره براتون دوجه میه که چی کارهای را انجام میده. اما کوشش کردم که یک سه چهار موضوع مهمه من خدمتت به عرض برسونم. خب قبل از اینکه بپردازم به این موارد که تک تک اینها نقد خودشان را دارن، قبل از یک استدلال کلی، طالبان فعلا خواهان چی هستن؟ طالبان خواهان این هستن که جهان اینها را به عنوان رسمیت بشناسه، من حیث حکومتی که در کشوری به نام افغانستان امروز چی کردن؟ خودشان را برای مردم خدمتگزار معرفی میکنن و حکومت را به دست خودشان گرفتن. طالبان امروز میلشان امین است که جهان اینها را به رسمیت بشناسه. به امین اساس چی کار میکنن؟ به تهران سفر میکنن، میرن فرش قرمز برایشان جمهوری اسلامی عبار میکنن، ملاقات میکنن با خامنه ای و رئیس جمهوری فعلی ایران، با پاکستان سفر میکنن، با روسیه آمدن، با جاهای متفاوت سفر میکنن و فعلا دنبال چی هستن؟ دنبال این هستن که اینها را بشناسن به رسمیت. برای اینکه طالبان به رسمیت شناخته شوند، آیا میتوانند بیاین امان طالبان 20 سال قبل باشند؟ نه. با چی دلیل؟ با دلیل اینکه کسانی که در قاضی استادیوم کابل سنگسار میکنن، دست میبرن، قتل میکنن، اعدام میکنن، با تناب دار بلند میکنن، اینها را هیچ کشوری به رسمیت نمیشناسه، چون سازمان حقوق بشر و جامعه جهانی اجازه نمیده. به همین دلیل است که طالبان مجبور هستند پیشرفت های مثبت یا بکنند یا به جهان نمایش بدن که ما پیشرفت های مثبت داریم. حالا که این پیشرفت های مثبت چی تأثیری داره به مردم ما؟ تأثیر مثبتشان چی است؟ امروز به همون شکلی که افغان های ما داد میزدند که ما از بیکاری جان ما بر کف ما آمده، دو ماه قبل پدری در جلال آباد دختر خود را فروخت. در حکومت اسلامی پدر دختر خود را در قیمت چند؟ 100,000 افغانی یا 100,000 افغانی فروخت. ما همین فروختن دختران را در زمان قبل از طالب هم داشتیم. تغییر مثبتی نیامده. ما اون مسئله استقلالیت. خب استقلالیت، بنیانگذار طالبان چی کسانی بودن؟ طالبان چرا بنیانگذاری شدن؟ طلبه های به نام طالب چگونه به وجود آمدن؟ آیا برای شما کسانی که اینها را بنیانگذاری کردن، هیلاری کلینتون در پارلمان آمریکا نگفت که وقتی که شوروی به طرف افغانستان حرکت میکنه
ما مجاهدین را، جمعیت اسلامی را و طالبان را ساختیم. اینها در قبال اونها یک جا نبودن، با هم دیگر یک جا. همین طلبه ها نیامدن که ما از افغانستان دفاع میکنیم. گروهی را که آمریکا ساخته، حکومت آمریکا ساخته، بودجهش را آمریکا میداده، این 20 سالی که اینها جهاد میکردن در کوههای افغانستان، نان از کجا پیدا میکردن؟ نان از کجا پیدا میکردن؟ 20 سال جهاد نان از کجا میامد؟ اینا که کار نمیکردن. پولی که اینها در موتورسیکلای خود بنزین مینداختن، از این ولایت به اون ولایت سفر میکردن، از کجا میامد؟ عربستان سعودی کمکشان میکرد، پس استقلالیت کجا شد؟ آمریکا برایشان میداد، استقلالیت کجا شد؟ استقلال یعنی چی؟ یعنی طالب به صرف به نام خدا و قرآن، از طرف قرآن بیاید چیکار کنه؟ بگه من کتابم قرآن هست، با نام این قرآن میایم و در برابر خرافات قرار میگیرم، در برابر حکومت های طاغوتی قرار میگیرم، نه حمایتگر عرب میخوایم، نه حمایتگر آمریکایی میخوایم، نه حمایتگر فلان بهمان میخوایم. نه بابا جان، آمریکا خودش ادعا میکنه که ما طالبان را ساختیم. کدام منتقد طالبان در برابر آمریکا آمد فیلم مستندی ساخت که ما را آمریکا نساخته؟ کدام یکی؟ ما مسئله کشتار مردم در زمان 20 سالی که اینها فرزند ما را گردن بریدن، فرزندان ما را معیوب کردن، دست و پایشان را گرفتن، گردنهای بریدهشان را به مادران درد دیدهشان فرستادن، صرف به خاطر لباس نظامی که اون لباس فخر ملت ما بود، اونا محافظین مردم ما بودن، چی بسا که در کنار آمریکا بودن، چی بسا که حکومت را کرزی ساخته بود، حکومت را اشرف غنی ساخته بود که بالاخره به همین طالب تسلیمش کرد به خاطر داشته های قومی خودش. حالا شما گفته نمیتونین که طالب داشته قومی نداره. چرا؟ چون اصول طالبان چند تا هست. اصول اولشان اسلام دیوبندی، اصول دومشان اسلام گرایی، اصول سیمشان پشتونوالی. دیگر حال نمیتونه بگین که طالب پشتونوالی نداره. طالب پشتونوالی داره. حالا چرا اشرف غنی حکومت را دسته به طالبان تقسیم میکنه؟ به خاطر اصول سیم طالبان پشتونوالیش. اگر شما میگین که طالبان پشتونوالی نداره، من بیارم براتون اصولشان را معرفی کنم که اینها پشتونوالی را دارن و پشتونوالی یکی از اصول طالبان هست. پشتونوالی را برای ما بعدا جمیل جان شما تعریف کنین و بگین پشتونوالی چی هست. ما شما میل دارم که پشتونوالی رو تعریفش را بشنوم، به خاطر که اصول جبهه ای است، اصول گروهی است که شما از اون گروه حمایت میکنید. باید بدانید که پشتونوالی چیه. چرا؟ چون شما از اون گروه حمایت میکنید. مسئله بعدی، مسئله کشتار. ببینید کشتار مردم ما، مردم ما را کی میکشت؟ طالبان میکشت دیگه. چی کسی انتحاری میکرد؟ طالب. چی کسی در لباس زن خود میومد انتحاری میکرد؟ عزیز من، فرمانده های بزرگ ما، امنیت ملی ما، وزارت داخله ما، چه کسانی را در لباس زنشان دستگیر میکرد؟ خب همون قهرمانای ما بودن، قهرمانای امنیت ملی ما بود، قهرمانای نازنین که همون لباس، لباس زن طالب بوده که اونو پوشیده. چطور امیر امی ادعای تا میتونی ثابت پس لباس از شار خریده؟ میشه که حالا من سر این نقطه میام، لباس من صحبت دارم سر این موضوع. خب حالا چه فرض میکنیم که لباس رفت رفت از شهر خرید، از زن خود را نپوشیده، فرقش چیست عزیز من؟ لباس زنانه؟ پس اگر از در لباس زنانه جهاد در راه خدا؟ ما به می خاطر میگم انتقاد تا خب فرق نداره جمیل جان. ببین عزیز من، شما مردم افغانستان خصوصا مسلمان ها غیرت داریم سر ناموس خود، ما مسلمان ها خب، و یاد کردن کلمه زن، مادر، خواهر، مطمئن هستم که خودت بیشتر شاید بدونی که یک ذره احساسات برانگیز است. احساسات برانگیز است میدونم. پس امیر اگر بهتر میشه که امو انتقاد تکونی کاوشی نازم در لباس زنانه بگوییم بهتر میشه. بفرمایین باز میرد بگم خودم میزنم اما بسیار خوب. ببینید استفاده نکن. قهرمان های اردوی ملی ما، NDS امنیت ملی ما بارها طالبان را در لباس زنانه دستگیر میکنن، وقت چادریشان رسترشان دور میکنن، از حجاب اسلامی در رای دفاع از حکومت خودون استفاده میکردن، در رای دفاع از گروه خودشان استفاده میکردن. حالا شما هم سندی ندارین کون لباس، لباس زن خودشان بوده یا لباسی را که از شهر خریداری کردن. اگر سندی دارین اونا سندی دارن که ما این لباس ها را خریداری کردیم، اینم لستشان، این بودجه ایشان بفرمایید. خب در غیر از اون ما میتونیم بگیم سخنرانی کنی و مایل به سخنرانی هستی، خود در لایف خود سخنرانی میکردی و این سوالات اگر ما جواب بتوام شاید بعد نه شما 5 مورد را گفتین، ما 5 مورد شما را باید نقد کنم، مورد 4 متون را تمام کردم، میریم به طرف مورد 5. حالا از شما من خواهش دارم، اصلا این موارد دیگه ایتان را بعدن که زیاد طولانی نشه، شما خدمت کنین جمیل بزرگوار، حامی طالب هستین، حامی واقعیت هستین و واقعیت را در طالب پیدا کردین. پشتونوالی را تعریف کنین برای ما، بگوین فوایدش را که طالبان دارن در اصولشان و بگوین طالبان چرا در راه قهرمانی، اونا خودشان را قهرمان میگن، شیر میگن، شیر لباس زنانه میپوشه؟
امیره برای من توضیح بدین لطفا این چی شعرهایی بودن که با لباس زنانه می آمدن؟ بسیار جد تشکر کاوش نازنین، تشکر. الحمدلله که از امو ادب و امو بخشای افغانستان با خبر هستی و گفتم امو کلمات احساسات برانگیز یاد نمی کنی. ما میشه یک واقعیت است، واقعیت تلخ است جمیل جان، واقعیت تلخ است. با مسابه هموطن و همزبان میشه که دیالوگ کنیم و ایره در گذشته هم خودتا دوست داشتم، انسان استیم کل ما شما، ما در اروپا زندگی میکنم، نه تنها خودتا بلکه در سوپرمارکت که میرم افکار مانند خودتا از برای ما احترام دارم و برش احترام داریم. نیمی همسایی من احترام دارم، اما واقعیت را باید بگیم جمیل جان. خودت گفتی که طالب در صدد به رسمیت شناخته شدن است و تا زمانی که دست بریده شود سر بریده شود هیچ کسی طالب به رسمیت نمیشناسه. کاوش نازنین، بیبی طالب اگر غلام می بود طالب امروز به رسمیت می شناختن، در حالی که اگر دستم می برید سرام می برید یا نمی فهم هر کار را می کرد. مثال واضح برای خودت می خواهیم ارائه کنم، عربستان سعودی کشوری است که حدود شریعت درش تطبیق می کنم. ایران به رسمیت شناخته شده، اندونزیا به رسمیت شناخته شده. این کشورهایی است که وقتی که یک عده حالا بدون ایران خود مستقل می درنگونه و خود کل دنیا معلوم شده رایسته، ای که هر کس نظریات خاص خود داره من علاقه ندارم در رابطه با ایران زیاد صحبت کنم. پس این به رسمیت شناخته شدن امی موضوعی را که یاد کردی هیچ ارتباط نداره. ای که اگر دست افغان بریده شوه یا سر افغان بریده شوه برای امریکا هیچ کدام معنای خاص نداره. کاوش نازنین او اهداف خود هم میخواید داشته باشه سر حکومت که اونو به اونو پلانایش نمیرسه و حکومت ما الحمدلله به اونو استقلالیت خود رسیده و به دست خود ما افغان ها هسته که تا که به دین ما ضرر نرسه گفته های بزرگا و تا که به ضرر ملی ما نبوده باشه هیچ وقت تن به کدام قلدری و زورگویی امریکا و ناتو سرخم نمیکنه. ای امریکا را خودت باید به مسابه یک خدا ناباور انتقاد کنی که او امریکای بزرگوار، او روسیه نازنین. تویی که عربستان سعودی را به رسمیت شناختی چرا طالب را نمیشناسی؟ تویی که ایران را به رسمیت شناختی با تمام حدود شریعت که در ایران یا در عربستان تطبیق میکنن، حالا عربستان در سالهای گذشته یک ذره تغییرات آمده در با خودت شاید من موافق باشم، چرا یارا اندونزیا را یا بعضی کشورهای اسلامی را چرا به رسمیت شناختی طالبان نمیشناسی؟ خب تو باید امریکا را انتقاد کنی نه که طالبا ما میره میگه برادر که حالا خب ما حدود شریعت را دیگه تطبیق کرده رستم خود در بعضی کشورهای دیگه هم تطبیق شده رئیس، اما ما را چرا به رسمیت نمیشناسی؟ چون همیشه میخوای که افغانستان غلام باقی بونه که او رقم نمیشه. در 20 سال گذشته گفتی که چون طالبا پیسر از کجا میکردن، ما میخوایم که مستند برات نقل قول کنم کاوش نازنین. در برنامه های ما در موایل داشتم که برای طالب هیچ کس تریبون نمیداد، نه خودت علاقه داری که صدایش بشنوی، نه در 20 سال جمهوریت ما را گذاشتن به مسابقه جوانای افغانستان صدای طالب بشنویم که کیا هستن. من غلام فکر میکردم، من خود ما از تو کرده سرسخت بودم خورا در کل اگه واضح معلوم است. اما مستند چی است؟ کسایی را که ما دعوت میکردم که چرا عنوان برنامه بود چرا طالب شدی؟ یک هموطن افغان و برادر افغان و مسلمان ما آمد گفت جمیل سر خانه ما عمله کردن، در مقدمه در اول افغانای ما استاد بود، در پشت سرشون امریکایی ها. افغان آمد امی کمپل که از سر خواهر ما تو بالا کش کرد، خواهر 6-7 ساله ما استاد بودم، گفت ما را استاد کرده بودن در بغلای دیوار که گپ نزنیم. وقتی که خواهر ما گفت دیدم که بیدار شد، اما وقتی که دید که اساکر در داخل خانه است پس خود در خواه زد، گفت اونو حالت خواهرم باعث شد که من طالب شوم. اینال گفتی که پیسر از کجا میکردن؟ ایران میرفتیم گفت گچکاری میکردیم در زمستان یا در تابستان یا در مواقع مختلف، گچکاری، بوجی، همین نامش کار شاقر انجام میدادیم، میامدیم گفت اینمی اسلحه و مرمی و چیزا را انظیم خود نیروهای امنیتی میخریدیم، گفت خودشان هم میکشتیم، خودشان هم میزدیم. این مستند هسته که من برات مستند میگم. سوال دی بود که از کجا میکردن پیسه را. و اگر همین یک نکته اضافه بکنم جمیل عزیز، یک نکته اضافه بکنم، فروش اسلحه و مهمات توسط نیروهای اربکی و پلیس، این را بارها و بارها مستند است، شما میتونین در با گوگل مراجعه بکنین، بی بی سی کلاگ سرش گزارش ساخته که من تایید میکنم به عنوان خبرنگار. یک مثلا یک خاطره بسیار جالب قصه کنم، چند بار اومده برام خود ایره گفتم. یک وقت من رفتم فرانکفورت، یک بخش از دکان خوستیا برش میگن،
از اینجا باز مردم از طریق صرافی پول ارسال میکنه برای افغانستان. من میخواستم پول روان بکنم به کسی. ازم پالوی من یک نفر به جنرال موبیل زنگ زد، گفت یعنی 20,000 یورو برات روان کرده میدید. این چیزیست که من به دوشش بکنم آقا گناهگار خود دیدم. این دیگه مسئولش نمی فهم. یک مثال واضح برای کاوش بتم. بگذار که واضح شوه. تمام دنیا شنیده رئیس. بیشتر از 1,000,000 دلار به واسطه خودم همکاری شد برای مجاهدین. در طول امی حمایت امی 2.5 سال بیشتر از 1,000,000 یک مقدارش به خاطر همکاری که یک بار یک لگو 20,000 بود، یک بار دیگه شم یک لگو چند هزار یورو بود که او مستقیم یک بارش به ارگ امارت اسلامی رفت و یک بار دیگه یک مقدار پیسه به ولایت هرات همکاری شد. خودم در این بین نبودم که بعضی ها بگوی از 1,000,000 چه قرض زدی که باش مو همین برادر ما یک ویدیو ساخته بود که جمیل قادری خانه خرید و دزدی کرده. ما هیچ وقت طرف پیسه نبودیم امیری صاحب، ما نمیجا شته بودیم. پس در نهایت استدلال شما همی است که بس. طالب در زمستان میره در ایران کار میکرد، پول پیدا میکرد، تابستان نمید جهاد میکرد، سرباز ما را میکرد. من میره تا هنوز یاد نکرده بودم در هیچ برنامه، چون امی بزرگ نمایی و میگه پایچ خوب نیست و یک نفر نگوید. من استدلالتان به نظر شما منطقی است که طالب بره زمستان ایران، تابستان بیای افغانستان کار کنه، جهاد کنه؟ منطقی است همین استدلال؟ اجرت است در اسلام، اجرت است. نه منطقی، اجرت را در جایش میگذاریم. منطق شما میپذیره که طالب بره بابا جان بدون از این که کنترل شوه کی چی کاره است، طالب بیا اینجا اسلحه بگیره، بعد استخبارات ایران به او اندازه نادان و احمق باشه که طالب را در گشخانه خود کار بده، بیاین گشکاری کنین در اینجا. بعضی بزرگان ارتباطاتی که با ایران است ایران خود همکاری کردن آزاد دموکرات خود تجلیل نکردن. من پیشتر مثال دادم برای شما کاوش عزیز، یک سوی تفاهم است که میرم امیدوارم الشبکه که به درازا نکشه. من به شما مثال دادم که در دموری من یک نفر به یک نفر که به جمع طالب هم نمیره جنرال موبین ایدی روان کرد، درست است؟ نه هزاران یورو. ایناله امیر رقم یک کسه که اگر جمیل هم گفت فکر میکنم منظورش ای بود که یک کسی هست به دفاع از طالب رفت کار کرد ولی پول داد. خود طالب نرفت، درست است؟ نه نه خودش رفت، من برات مستند میگم. خب حالا ما حرف تو را بپذیریم یا حرف شهرزاد را بپذیریم عزیز من؟ شهرزاد جان من حرف یک تا کنی که من در برابر هم استدلال من خودت میفهمی اگه انسان نسبتا خب الحمدلله ادعا میکنی و منطقی هستی که به کدام عقاید هستی خو هستی. نه منطق بین ما باید معیار باشه، در طول منطق باید معیار باشه، باید معیار باشه با واسطه ایم. گفتم این پیسه همکاری شد. اینال خودت تصور کنید در دوران جهاد و مقاومت چه همکاری صورت میگیرد. یک کوتاه میشه لطفا برمه کوتاه اجازه بده بیشتر کوتاه اشاره میکنم. طالب را مردم حمایت کرده، طالب را کشورهای مختلف حمایت کرده. امین اکنون هفته 80 میلیون دلار از آدرس امریکا به حساب بانکی طالب وارد میشه. بناهن شما یک بار شو میدهیم هم یک کلمه را نمیشنوین شما اینمی این موضوع را از امی هر کس میشنوین اینا را خیلی گوش کن من فهمیدم 80 میلیون همه اول خب 40 میلیون است برادر ما خودتا ایج مدار اعتبار نیستی که قبول کنیم بیشتر شده در سال در اواخر سال 2023 دو برابر شده بفرمایید. خب اون من خیلی اطلاع ندارم، خودت اطلاع داری مطالعه میکنم. 40 میلیونه که میایه خود پنتاگون اقرار میکنه که ما بررسی سیگار اقرار میکنه که ما بررسی کردیم برای طالب نمیره. ای برای ارگانیزیشن هایی که خارجی ها فعلا رفت آمد میکنه، یک بار اگه سفر کنی افغانستان میفهمی که در تیاره چقدر خارجی ها میره، کنسولگری ها فعال است، انجوهایی که سابق خدمت میکردن حالا هم است، WFP، USAID، نمیفهم دیگر انجوهایی که در اوجه فعالیت میکنه، این بر از وا هست. ایره من نمیگم، مرا متهم نکنین، ایره سخنگوی امارت سخنگوی جمیل جان در مورد این جوابت را شنیدم، جمیل بزرگوار این جوابت را شنیدم، در مورد لباس زنانه شنم بر ما بگوین لطفا. در مورد کدام؟ لباس زنانه. در مورد لباس زنانه اگر وجدان وجود نداشته باشه فکر میکنی که چقدر مقاومتی ها را امارت میتونست که لباس زنانه و یا حتی زنگ و جامعه من مقاومتی نیستم، من سرسخت مخالف مقاومتی و مقاومت مخالف امارتی. سوال مرا جواب بده، اگر وجدان وجود نداشته باشه کاوش برای ما بگو اگر میخواستن نامبد کنن چقدر زنگ در پای مقاومتی بسته میکرد که این مقاومت در حالی که در پایش زنگ است ما گرفتارش کردیم بی ویدیو را. یعنی گروه طالبانی که با لباس زنانه دستگیر میشدن اونا طالب نبودن.
سایکو خیلی بزرگا شاید همی کار کرده باشن به خاطر فرار. خود ما و شما یک وضعیت خراب دست سر ما آمده. کاوش نازنین، در وقت جنگ های سابقه ما دو اویلی که میراث بابه ها و همی مردم ها میراث خورا بودن، ما مجبور بودیم که بریم در دو اویلی و همی پدرجان خود ما، مثال ما ترس داشتیم یک چی برات بگویم، یعنی یک کارای میشد در افغانستان رفته در بعض اوقات، حالا من نمیخوایم شخصی بسازم چون هموطنای ما هموجه خفه نشن، در کوچه که ما زندگی میکردیم دو سنی مذهب بود، علل خصوص در دوران طالب اینمی هموطنای اکثریت هموطنای ما در خانه ما پناه میبردن. ما از محله خود کوچ کردیم به خاطر ازی که از بس که پدرجان ما ترجمان این مردم ها میشد در نماز خفتن. پس جمیل جان، حالا یک نکته، جمیل جان ایشان که اگر کدام کاری کرده باشه یک کم درک داشته باشه. پس جمیل جان، حالا شما اینجا ادعا میکنین که جهاد الهی اجازه میده که ما لباس زنانه بپوشیم، درست است؟ ما هیچ وقتی اداره نکردیم. اگر میخوای که پس طالبان چرا برخلاف امر الله لباس زنانه میپوشیدن؟ خب ما برای خود تعمیر گفته رایستم که اگر طالب به وجدان بوده باشه، خدای نکرده، خب میتونه خیلی عریفای خود بدنام کنه. حکومتی که از طرف امریکا دست نشانده بود، از رئیس جمهورش گرفته جان کیری و عبدالله را، خودت دیگه شاید متوجه بوده باشی و شاید در اشغال سرزمین ما در دوران جمهوریت دیگه کدام شک و شبهه برات نخواد وجود داشته بوده باشه. همچی یک حکومت به خاطر بدنام ساختن عریفای خود، عریفم کدام عریفه که دو آپشن برش داده بوده باشه، یا مرگ یا دیگه فراری وطن از تو نیزمی، مرگ دیگه خلاص، طالب اگیر که بکش. این رقم یک سیستم در 20 سال برای ما نشان بده کاوش منعیس یک کسی که آزاد اندیش نامت است و آزاد میاندیشی در رابطه بر موضوع، که در کدام بحث این همه رقم آمده یک طلب طرفدار مثال طالب یا یک مخالف طالب همه قدر آزاد صحبت کرده باشه در 20 سال جمهوریت، نشان بده برای ما. پس اشغال بود، شک وجود نداره، خودم هم نمیفهمیدم. در سرود ملیش دست به سینه میگرفتم، حالا که خبر میشم در بر خود خدای نکرده لعنت میفرستم کاوش. برای رئیس جمهور قلابی سرود ملی جمهوری اسلامی افغانستان توهین است به کسی؟ نه خیر، ما این گپ نزدیم. حالا هم ما احترام دارم. پس چی عیب داره که دست به سینه بگیری سرود ملی که نام اقوام افغانستان؟ یک عیب داره. عیبش چی است؟ وقتی که اگر ما افغانستان اشغال خطاب کنیم، کسی که قهرمان معرفی شده برای ما ارزش دیگه نمی داشته باشه دیگه، چون نمو تعداد خراب است. کسی که شهید وحدت ملی شده بوده باشه در حکومت اشغال او دیگه نیست. حقیقت سرود ملیش پس سرود ملی ما نیست، قانون اساسیش که به نام اسلام بود پس قانون اساسی ما نیست، او دیگه اشغال بود. هر چیزی که امریکا حالا یک قدم دیگه عقب‌تر بریم، یک قدم عقب‌تر، جمیل بزرگوار معرفتون را میشنوم و ما میخوایم در اون نقطه اساسی بریم. ما در نقطه اساسی میرسیم در نهایت. ببینید، شما افغانستان را توسط آمریکا اشغال شده میدانین، حرفتان را میپذیرم. نباید آمریکا در وطن ما باشه در حالتی که خود ما میل نداریم. فعلا میدانم کاوش نازنین کی بیست میدانین امروز میدانین. بله. امروز بله، حمله انگلیس ها را دو بار شکستشان را، انگلیس ها افغانستان را گرفته بودند، باید شکست میخوردند چون تجاوز میکردند، با آمده بودند به زور به قلدری بالای مردم ما. حمله چنگیز را همچنان حمله بد میدونید. زیاد کاوش میکنید، بگذار که اون سوالات حداقل مو قبلا که کردید، اما نکته آخر ما میخوایم برسم عزیز من، اگر حداقل امیر بیان کنم بعد از او با پس ان شاء الله در صحبت همین سوال را من از شما بپرسم، همین سوال را با اونها یک جا جواب بدین. آقای جمیل، تقریبا 70% سخنرانی را خودت میکنی، من میشنوام. من مجبور هستم که باید بکنم چون همیشه یک گپ میندازین دیگه، اگر نه من عادت گوش. خب همین گپ را هم بگذار بندازم باز جواب بده. یک بار دیگر، یک بار قبل عزیز خواهش شما این است که خودت نمیگذارید برین به استپ بعدی، چون سر یک بار خب ایشون صحبت کردن. این استپ بعدی اگر سر موضوع خودت نبود باز بگو که میایم سر اصلی. یک دقیقه دیگر، فقط 20 ثانیه دیگر جمیل جان، 20 ثانیه بعد من سکوت اختیار میکنم. گفتی که امریکا ادعا کرده که طالب ما سخته، من میره گفتی یا نه خواهیم موضوع خودت از یا نه. خب مسئله هیلاری کلینتون بود در پارلمان امریکا، بفرمایید درست چرا یک طالب آزار نشد که برای بولیدن اونو دروب میگن؟ جو بایدن پس دوباره شکست خود قبول کرد. این قبول داری که ترامپ گفت ما در افغانستان شکست خوردیم؟ شکست هم که بدنامترین شکست در تاریخ افغانستان. در کجا گفته ترامپ این سخن را؟ خب دیگه نال خیمه برم مجبور برنامه بسازم. گفت آ برادر خو جو بایدن در سخنرانیش گفت که افغانستان قبرستان ترین شکست بود، بدنامترین حیثیت آمریکا است. خودت شاید مصروف مبارزه با اسلام و مسلمان ها بوده باشی و از بخش سیاست یک کم دور بوده باشی.
مشکل توست. من در این بخش با جمیل قادری موافق هستم. میخوای مشکل خودت هست. من اینجا آمده کاوش و چیزی که من این سخنرانی رو شروع کردم. زبان جو بایدن گپ نمیزنم. چیزی که هست من که سر کارم با اخبار اطلاعات هست دیگه. من چیزی که شنیدیم دیگه چندین بار بکرات یعنی بهترین شکسته. حتی گفت که اگر من می بودم رئیس جمهور این گونه که اینا فرار کرد ما این رقم نمیموندیم که مردم افغانستان بدنام شود. حیثیت امریکا را گفت زیر سوال برد شکست افغانستان. جو بایدن ریکارد از کلی لایفا. جو بایدن گفت افغانستان قبرستان امپراتوری های دنیا است. ایره خو گفت. پس ایشان بیا یاد که وقتی که میگه که ما ساختیم پس ایچی رقم ساختن است که اون نفرهای قطر را برا پس میه شکست خود قبول میکنه. در این شک وجود نداره که طالب از کشورهای مختلف و متعدد کمک گرفته و این را هیچ کسی مانع شده نمیتونه. در این هیچ کسی مانع از این شده یعنی رد کرده نمیتونه که بزرگای امارات اسلامی در بعضی کشورها شاید مخفیگاه داشتن. مانند که امروز امریکا بر اسرائیل بمب افغانا و بمب ها کمک میکنه. اما این به این معنی نیست که ما بگوییم اسرائیل رسمیت نداره. نه، کشورها داد معامله ها دارن، کارایی دارن. امروز ایران به خاطر پشتیبانی و به خاطر این مسئله فلسطینی که پیش آمد و جنگای 40 ساله که اینا داشتن حمله کرد برای بالای اسرائیل. پس ای که کمک کرده امریکا، ای که کمک کرده ایران به طالب به این معنی نیست که غلامش است. امروز پس اکثریت کشورها به یک دیگر کمک میکنه به خاطر گرایش ایران سیاسی. ایران روسیه هم کمک کرده. تمام پهپاداش ایران تامین میکنه. متوجه هستی؟ و من مسئله میزنه که زیاد تاکید میکنی. عزیز برادر گفتم بالای یک اسیر که لباس پوشانده خوب لباسش بکشی حتی میتونه. در پشت سرش که اگر نمیفهمم کدام چوبه بزنی میتونه با اسیر یک نفر. و یکی دیگه وقتی که اقدر دشمن ظالم داشته باشی که تو رو در پشت رنجر بسته کنه کش کنه پوشاندن لباس زنانه کدام مشکل داره کاوش؟ برای ما جواب تو بده. ویدیوهای وجود داره شاید امیری صاحب دیده باشه که در یک دشت از در یک مجاهد میخواد در پشت یک خار خود پنهان کنه. یک بوته خار است که در مرمی میزنه که در موتر تانگ آمریکایی از سرش تیر میشه. او رقم یک دشمن لباس جمیل جان وجدان شما ایجاب میکنه عزیز برادر طالبی که با سر فرزند وطن ما فوتبال میکنه ما اجازه نداریم طالب را در رنجر کش کنیم؟ یعنی نظریات تو منعیس یک آزاداندهش با یک دشمنت نه است که باید کش کنی؟ نه منطق خودت چی ایجاب میکنه؟ من نگفتم که من این کار را میکنم. من یکی از کسایی بودم چرا؟ که پیام چرا طالب با سر ما فوتبال میکنه و اردوی ما اجازه نداره جسدش را کش کنه در رنجر به همگی نشان بده؟ جسدش یعنی انسان زنده انسان زنده را و حتی جسد یک کسی را. باز طالب آیا در خب وقتی که با سر فرزند ملت ما طالب خب باز فوتبال میکنه او را کجا میبرین شما؟ چرا در مورد طالب عقلتان سکوت میکنه؟ اینال ما برات صحبت میکنم. طالب ها کل دنیا تروریست میگفت گیرم که تروریست اگه با سر فوتبال کنه حکومت افغانستان که به رسمیت شناخته چرا در متناسب با طالب بوده باز به خاطر که اردوی ملی افغانستان دلیلش رو گوش کن دلیلش رو بگویم من یک کاری که در عزیز من به خاطر که یک چهار نفر جاهلی که در هر گروه است آیا تو برای ما تضمین میکنی که تمام آزاداندیشا مانند تو است؟ دلیلش رو بگویم من چرا. ببین جمیل جان در قرآن برای اردوی ملی مسلمان افغانستان آمده بود گفته بود دشمن را به شکل شما بکشین که دیگرایش پند بگیرن. اردوی ملی ما مسلمان بود. بحث های دینی رو با کسی گفت که همسر نه دینی نه دینی نه خب اجازه بده که من کلام رو نقد بشه. اسلام با ما صحبت شما اجازه نمیدید صحبت کاوش عزیز اول خو این بحث ها بساز خواهش میکنم اینال میفهمی یک دشمن میخواد که تو رو ببره به اون موقعیت که او قوی است. خود یک اقرار کردیم که معلومات دینی ندارم مانند یک کسی که میخواد جمیل عزیز به شروع کنه اما او خود ختم نکرده. اجازه بدید یک دقیقه جمیل عزیز یک دقیقه ببینین کاوش عزیز شما میگین اردوی ملی افغانستان طبق آیات و قرآن اجازه داشت در حالی که همچین چیزی در قانون اساسی ما نامده. یک دوم برادر گل اردوی ملی اون زمان برای ما اتو ملی بود برای از او نیروی اشغالگر و مرتد بود کل ازیا به خاطر که با کافر نشسته بود
اینطور یک نه، شاید برای ما اکتوبر مشروعیت داشت، برای طالب مشروعیت نداشت. بابا جان ما نمیفهم چرا باید سر از این بحث بکنیم. یک مسئله. دوم، اکثر این صحبت ها متاسفانه اینقدر شده اینقدر شده، من میگم که برین یک چیز دیگه را باز بکنین، یک چیزی که تانو سرش بحث نشده باشه یا ما نپرداخته باشیم یا زیاد تکراری نبوده باشه. بگوییم مثال، من یک سوال از خود دارم که هوش عزیز، اینمیجا بعضی بزرگان اومدن در حالی که من مطمئن هستم 80% فواشی که در مثلا بر خودت میشد هزار لایفا اینمی آدم هست. باز میاین میگه که طالب مسلمان نیست. من از این خاطر گفتم، گفتم این حال اگر من یک عالم دین را اگر بیارم، خب میگه خب ولی خوی هم طالب است، ولی شما نمیتونین بگوین کاوش طالب است. کاوش طبق آیت و قرآن ثابت میکنه برای شما که هیچ کار طالب خلاف دین اسلام نیست. حالا که تو قبول نداری دیگه و مشکل توست لالا جان. 99% 100% ملت افغانستان مسلمان است. از این منظر بیان که نگاه بکنیم به قضایا، ما نباید تو نگاه بکنیم که گویا کشور اسلامی یا حکومت اسلامی آمده درست، باز قسم فکر بکنیم که مثل آلمان باید باشه، مثل روسیه باید باشه. چیز نمیشه. فکر کن دکتر نجیب همین کار خواست سرنگون شد، امان الله خان خواست سرنگون شد، اشرف غنی کمک خدا اله کرد یک صد روزانه در روزهای جمعه در خطبه نماز جمعه ملای مسجد سر ستاره افغان گپ میزد که یا این دولت کفری است که ما ملای چرقمی بود که به این طوری برابر شد رفت. این یک همک وزیف است خوش عزیز. اجازه باشم من بس ختم میکنم. فعلا طالب دونم کشور چرا باید ختمش کنی جان دلم؟ چرا باید ختمش کنی؟ این بخش دوم ادامه میگم. من ختمش میکنم یعنی شما اصلا هیچ کاری نیستی، هیچ عددی نیستی اینجا. چی گفتین شما؟ عزیز من تو میگی بس را ختم میکنیم، یعنی شما هیچ عددی نیستین، من ختمش میکنم. چی کار هستی که ما عدد باشیم؟ یعنی تو خودت چی کار هستی؟ من تو را نمیگم، خیکی را میگی. حرف را متوجه نیستی جان دلم، بسیار بار خطا است، بسیار عصبانی. من میگم خود تو چی کار هستی؟ عزیز من تو گفتی ما بحث را ختم میکنی، مجهول که آمدی دین مردم را نقد میکنی. حالا بگید دعوی امیری سیاد در این شوخی که تو گفتی ما بس ختم میکنیم، میگفت تازه شروع کردیم، ما چه رقم بس ختم میکنیم؟ ما 3 نفر هستیم، یعنی که تو ما را در نظر نمیگیری. منظور چی بود؟ گفت چی کار هستی؟ من منظور ما این بود که نگفتم گفت ما را عدد حساب نمیکنی، یعنی ما هم تازه شروع کردیم. خیر یک برادره که ما از یک گپ زده کوجو. ما معذرت میخوام، من درست متوجه نشدم. مشکلی نیست عزیزم، مشکلی نیست. ببینید دوستان عزیز، اگر بازم غلط فهمی شده من معذرت میخوام. ببینید دوستان عزیز، فعلا در کشور ما یک نظام به قدرت رسیده، مردم حمایتش میکنه، اکثریت مردم هم حمایتش میکنه. حالا در مقابل از این نظام اگر ما صلاح بگیریم جنگ کنیم، این به خیر ملت ما نیست، قتل و کشتار بیشتر میشه. ما خواستم که این قسمت را بگویم. حالی که طالب کالای زنانه پوشیده آمده قدرت گرفته یا لنگی زده، هیچ فرق نداره، قدرت گرفته تمام شده رفته، این قدرت گرفته. حال شما چی کار کرده میتونید بعد از این بگو؟ شهزاد بوی عزیز، ما خواستم که مداخله کنم به خاطر شهزاد بوی عزیز. ما پوینت تو میشم که در پوینت شخصیت های اصلا مثل حسیب زواک اینا میخواین بالا بیان، اگونا رو بالا بیاری خوب است. اگر باز ما با کسی بحث ندارم، لطفا موضوع را قسم نظم، من با اون نفرها هیچ بحث ندارم، علاقام ندارم. با اونا ببینم اگه اونا مرا کدام نفر طرفدار طالب فکر میکنه او که بیا این نفر شکست بتیم، ده نفر انشالله با توکل خود ای گپارم نیست، هر کسی بگذارین با اون فکرهای شهزاد. ما در این لایف که آمدم فقط به خاطر خودت که سر ما بوره در کنار استاد هستیم، در اروپا باشیم، در افغانستان باشیم، در هر جایی باشیم. اگر کاوش بر ضد دین ما کار میکنه، خونه در خارج از خیب ما را میره بگیم خیب غلام همو کشور است و دادش میرستی ما؟ نه این حق افکار ما را میفهمی، یعنی که در خارج استی پس ادعایی که میکنی که در پاکستان بوده در ایران بود، ای هم خیب خونسا هم بشه، چون خودت هم در افغانستان نمیتونی به خاطر اینمی جوی که در اوجه هست و مشکل که هست که حق نداری، پس تو هم مجبور شدی. اونم رقم یک مشکل خلق کرده بودن و طالب هم مجبور شدن. بس دو این هر کسی که در هر فکر است با همون نفر خود کار داشته باشن و جنجال های میدیایی را خلق نکنین. لطفا شهزاد، من علاقه ندارم، به خاطر احترام خودت من میخوام میره بگویم. جمیل عزیز ایرا میخوایم بگویم برای تمام دوستا. ببینین هر کسی حق داره که با یک کسی بحث کنه یا نکنه. حتی کاوش چند نفر را باید بایکوت کرده. من خودم چند نفر بایکوت کردم که میگه اصلا گپ ندارم. اون میگه اینا شهزاد فرار کرد. میگم صحیح است، من از زمین تو فرار کردم ولی مردم خودش قضاوت میکنن.
این تک مسئله است. دوم، اینجا میدان بزکشی یا مسابقه کشتی نیست که من حتما برنده شدم تو شکست بخورید. تو صحبت میکنم و صحبت برم میکنم قضاوت میمونیم برای مردم. بفرماین. حالا سوال پایر اگر اجازه باشه که من بپرسم، اگر اجازه باشه شهزاد جان، در مورد استقلالیت همون منبع اولی را که ایشان گفتن، من یک سوال بسیار گیج کننده دارم. من آرزو دارم که به این سوال جواب بدن همین کسانی که از امارت اسلامی دفاع میکنن. خب من فقط شنونده میباشم، میشنوم. ما برنامه چرا میایم شهزاد جان؟ میایم که دوستان بشناسن دیگران را. خدمت ما با مردم است. ما اینجا دنبال برد و باخت نیستیم. من جمیل هموطنم است، چرا شکستش بدم؟ چه نیاز دارم به شکست دادنش؟ فایده نداره. سوال اینجاست، ببینید جمیل جان، شما میگین استقلال، آمریکا متهاجم بود، افغانستان را محدود کرده بود، فرهنگ ما را زیر پا میکردن، مردم افغانستان را بدبخت کرده بودن، شکست خورد، طالبا قهرمان هستند. بسیار خوب، انگلیس دوبار شکست خورد، یک نفر از لشکر چند صد هزاری زنده ماند، همه را شکست دادیم، نابود کردیم، قهرمان بودن اجداد ما. این استدلالتان هم خوب. چنگیز خان در این خاک شکست خورد، تیمورلنگ در این خاک شکست خورد، کسی که در منارهای ایراد را از جمجمه سر اجداد ما ساخته بود. خب حالا همین طالبانی که امروز حاکم هستن با عقیده کسانی آمدن که 1300 و چند سال قبل، عزیز من 1300 و چند سال قبل همچنان تجاوز کردن و زنهای ما را در جزیره العرب خرید فروش میکردن. پس این کدام غیرت است؟ این غیرت را من چگونه میتونم از شما تایید کنم و بپذیرم؟ این هم که غیرتی است که از طرف متهاجم آمده به نام عرب. طالبان این کار را میکردن 1400 سال قبل. 1400 سال قبل افراد با شمشیر قرآن آمدن برای ما دادن. طالب امروز از افکار اونا دفاع میکنه. طالب که از یک متهاجم دفاع میکنه، پس چگونه بر ضد آمریکا میان شما صحبت میکنید؟ خب این دقیقاً این موضوع است، موضوع تاریخی است که خودت باید با یک امسط در مورد رشتت باید صحبت کنی. تو یک دفعه میری در بخش دینی و اسلامی 1400 سال قبل، یک دفعه میای میگی چرا جمیل ده دو نیم سال این رقم شده، چرا طرفداری میکنی؟ خب این موضوعات ما خود کدام در هر وادی که میرم شما دلیل ندارین عزیز برادر. خب معلوم دلیل داری، اقرار مرد اقرار شما است، مانند تو از استقلال صحبت میکنی، چرا کشور دلایل خودم جمیل جان قبول نمیکنی؟ وقت شما از استقلال صحبت میکنین، چرا کتاب تازیانی را آوردین بالای مردم تطبیق میکنین؟ به مسابقه یک انسان آمدیم، این امیال خود در استجواب یا در قسمت قرار دادیم که عقل دادیم برای تو از ما سوال کنی، این را میفهمی؟ نه خب عقل باید بتی با ما، چون از حکومت اونا دفاع میکنین عزیز من. کدام قرضدار چی؟ یک بار آمدی که نه خب ببین، برای دلیل گفتم که بزرگایشان پس گفته که ما شکست خوردیم. چی از نظریه چی تغییر کرد؟ تو تغییر کردن یکی از من، یکی مسئله زور گفتن است، یکی مسئله منطق است. 1001 ما مرا میخوای که بند بندازی؟ نه شما استقلال گفتین نگفتین، استقلال گفتین نگفتین عزیز من. بفرما استقلال گفتی، درست است. خب الحمدلله عرب ها 1300 و چند سال قبل عمل کردن ایدئولوژی شان را اول خوردن. خب یک گوش کن این حرف مرا بگذار ملت بشنوه. دیجا شکست خوردی، حالا میری دو طرف. اما ما یادت اینا خودت پیشتر گفتی که شکست نمیدیم، حالا میگی شکست خوردی. پیشتر گفتی ما شکست نمیدیم کسی را، حالا مرا میگی شکست خوردی. تناقض گویی میبینی از این گپا؟ من نگفتم میگه پا که شکست خوردی، من علاقم ندارم که خودت شکست بتام. گفتم در بخش اینی موضوعی که گفتی که طالب امریکا ساخته بود، در این موضوع شکست خوردی، در این موضوع گفتم شکست خوردی. دلیل من منطقی است، چون پس دنبال شکست دادن ما هستی دیگه عزیز من، درست است؟ نه خب شکست نمیگو، واژهش تغییر بده، هر چیزی که خودت میگی. باختم، نمیدونم چی بگویم. نه هر چیزی که فکر میکنی، هر چیزی که بیننده هایت علاقه داره بشنون. بسیار خوب، شما دنبال استقلال هستید، پس چرا فرهنگ سنت بیگانه را بس برن مردم؟ موضوع را مختل نساز، در این قسمت که برنده نشدی فعلی آل رفتی در ازار. نه برنده نه، ما با مردم مطالب را تقدیم میکنیم. برنده یعنی چی؟ خب بیاین که تو مطرح کنیم کاوش عزیز. ببینیم چقدر چند کشور اسلامی در جهان وجود داره؟ خب فعلا یک کشور اسلامی در جهان وجود داره، یک تا. کدام است؟ امارت اسلامی افغانستان. این نظریات خود ساخته کاوش جان از دگال بشنو. خب ایشان بگوین دومین کشور اسلامی. باور شخصی خودت است؟ این باور شخصی. خب دومین کشور اسلامی رو شما بگوین. من باور دقیق ندارم، بیشتر از 57 کشور از چه قصه اسلامی؟ خب نام بگیرین یک دو تا. از عربستان اینا دیگه نه، برو پشت در خود سیام کشورهای جهان دیگه برو. من میگم دو تا نام بگیر از من از 50 تا.
عربستان اندونزیا برونی جمهوری اسلامی ایران امارات اسلامی افغانستان این نامو هست دیگه الا خگم شهزاد تو خودت میدونی که اینا طرفند هستن عزیز من نداریم ما کشور اسلامی یک کشور اسلامی وجود داره من صادقانه میگم میره براتون صادقانه میگم ببینین شاید بعضی از مسائل در بعض جای فرق کنه خب بعضی جا فرق کنه حالا مثلا من یک مثال براتون بزنم 5 سال قبل قوانینی که در عربستان سعودی بود درست خبر داری امسال میبینی که در کجا هست آیا او وقت کافر بودن آل مسلمان شدن یا آل مسلمان شدن او وقت کافر بودن چی از گپ خب مرور زمان وقتی میبینن مصلحت و همه چیز یا تغییر داده میره دوم هیچ کسی ایران نمیتونه این کار بکنه که قطر کشور اسلامی است عربستان کشور اسلامی است ایران کشور اسلامی است شهزاد جان کشور اسلامی کدام کشور که امور اون کشور با قرآن و حدیث بنیان گذاری شده باشه افغانستان بس و تمام نداریم ما دیگه جان خیلی یک برد بسیار خوبه برای آزاداندیش هاست دیگه خیلی دیگه یک تا کشور اسلامی هم مربوط به طالبان میشه برو الحمدلله که اقرار میکنی و با یه چیزی هم بگم کشور پیش اگه با من جمیل عزیز این گپم باید امرای من قبول بکنی این گپم باید امرای من قبول بکنی که مسلمان ترین مردم هم در افغانستان زندگی میکنن حالا الحمدلله بله قبول داری خب پس چرا میگیم 50 و چند تا کشور مسلمان ما داریم نه خاله دیگه اسلامی داریم ببخشید خب بنال خود یک بحث بزرگ است نه تو خود نمیشه که اینا خود داریم اینا اگر تو گفتی مثلا افغانستان مسلمانی اوکی 99% ملت افغانستان طالب است همین گپ مطمئن است که افغانستان کشور یگانه کشور اسلامی دنیاست یگانه کشور اسلامی که معیار حکومتش بر اساس قرآن و حدیث باشه افغانستان است بله الحمدلله منافقین بشنوین بله میره تایید میکنم هر عمل طالب که تا امروز داره آورده کسایی که میگن که طالب مسلمان نیست بفرمایید حالا هر کسی سرمنه برای طالب میخواستم بگویم کاوش عزیز من میره میخواستم بگم جانم بفرمایید اجازه باشه یک سوال از کاوش دارم کاوش عزیز خودت معتقد به دموکراسی هستی و سکولاریسم درست یا نیستی سکولاریسم نه ما بیشتر میشه گفت لایسیته را قبول دارم لایسیته برای مردم احترام داره بسیار عالی در کشور ما چند درصد مسلمان است من نمیتونم آمار بتونم به خاطر که نشده آمار شناسی در این روزهای آخر تخمینی میگم 90 درصد درست است؟ فرض میکنم ما 90 درصد مسلمان داریم یک نظام اسلامی داریم مردم خواهانش است شما به کدام حق و به کدام دلیل میگین کتاب مقدس ما مسلمان ها را توهین میکنن یا نقد میکنن هدف اصلیتون چیست؟ حالا شما نقد را بطور امیری صاحب اینمی بحث اسلامی را بخیر باز در یک لایف دیگه کنین خواه که ما هم باید نان بخوریم چند ساعت است همی جل قدان ما شیشتیم کاوش من خودتا به مسابه یک انسان برات احترام دارم و ای افکاری که در ذهن مردم است که جمیل گفته مردم شاید نوست یک کس آمده بود که استخبارات خوب پیسه میته به نام ازاره چه رقمی تخلصش بود اما کس کی بود شهزادم پیسه میته کس پیسه نمیته خودت خالق جهان و خالق کائنات تلاش داری که امی که ثابت خواهی هیچکس ساخته نمیتنه یعنی که برای مردم بفهمونی که وجود نداره درست است اینی عقیده وقتی ثابت نمیتونین دیگه وجود نداره عزیز من خب دیگه اون رقم مغز و عقل تام خی خودت ثابت نمیتونی که نه مطلق رد میشن نه مطلق عقل و منطق هم خی نداریم دیگه خب ما دیده نمیتونیم نه ما به اون دلیل دارم برات بعد اگه سوال داشتی دلایل تو هست دیگه ان شاء الله شما خیلی دهی بخشا خب دلایل رو بزرگ میتونی بکنی دهی بخشا خیلی میفهم مهارت دارین کاوش نازنین موفق باشید در کارت ببینیم که چی نتیجه میته فقط یک پیام برات می داشته باشم منیس یک هموطن و همزبان کسایی که در کنارت استاد شده کوشش کو کازی بابا تصویری هم روشون صحبت کنیم چالش یک کسی که دوست سابقیت بود با مسابقه یک افغان که اون وقتم تو بدینه تو ما بدینم بودم همه قبرت میگم که از ما و شما جوانا بسیار در طول تاریخ استفاده شد شاید حالم شوه با ما کسایی که طرف از خود نهروار استاد است با خودت کسایی که طرف از آیا حاضر است که می تصویره که خود داره می تصویر بزنه و مانند خودت که شجاعانه که ایره من قطعه نه نیست میدانی چرا حاضر نیست بخاطر که سوره مایده آیه 33 فتوای قتلشون را داده پس او انسانهایی که مثل خودت از خودت کمبود داره با اونا طرف نباش کوشش کن از خود کرده با بالاها طرف باشی
کسی که آمده تصویر خود نمیزنه با یک اکاونت فیک، فقط همه قدر که تو را زنده باد به خاطر که ایدئولوژی را که تعقیب میکنی مگه متوجه باش. یکی از اون نفرات امو پویا است، امو پویایی که کس نمیشناسه که در کجا است، با احترامی که برش داریم که بخاطر پویا استادم است عزیزم، پویا استادم است، استادت است، اما استاد بزرگوارتان بگوین که فرض یک یا مدین یا وجیبه یا هر چیزی که در دین و مذهبتان خودتان براتان فکر میکنین، امی است که استاد پیش شوه و شاگرد حداقل از ردش باشه. حالا یک چالش، حالا یک جواب من برات بتم، هر وقت که ملاحبتلایتان خودش را نشان داد، پویا هم خودش را نشان میده. خب تا روزی که ملاحبتلایتان در پشت پرده بود، پویا هم پشت پرده است، فرزندشان همه پشت پرده است. زمان قدرت ایمان پویا همه قدر شد که پسر جوان خدا به خاطر استشهادی در وطن و دفاع در مقابل اشغالگرا روان کنه، باز پویا ور یک نفره با امیرالمومنین حفظه الله مثال بده. نمیشه یک تیره با تیاق. نه، هر وقتی که ملاحبت الله چرا میترسه خودشان جمیل جان، یک سوال پویایتان یک کشور پیشنهاد کردی شنیدم فتح کرد، سربلندانه استاد شد و پیام در کل دنیا رساند که تا یک قدر خون دارم تمام بمب اتم هم در فرق بزنین، یک قدم پس ما به عقب نمیگذاریم. باز اون وقت پویا را مثال بده با امیرالمومنین. جمیل جان در خودکشی و انتحاری تو یک تصویر است. جمیل بزرگوار یک لحظه در خودکشی صحبت آخره میشنو بعد صحبت کن. این دلایل است که تو یک کس را با یک کس برابر میکنی. از امیرالمومنین وقتی که میالم در تلویزیون ملی یک سخنرانیش پخش میخواه شوه، یک تصویره کش هست در بغلش میمونه. از پویا را وقتی که صحبت میکنه یک تصویره که خدا بیانه، نیاز نیست که در ویدیویی مثل خودت واره بیایه. ما پویا را هدفم نیست، او را که صحبت کردیم هیچ مشکلی با شخصی من ندارم، پویا را بزرگ نمایی خودت کردی با تمام افرادی که با خودت نمیگن. صحبت میکنه مرا نمیگن املاتی، ما پویای پریتنکر را میگم عزیزان. بله بله شهزاده، حالا باز یادم را مرتد نگوین بابا. جمیل جان فقط دو نکته از من بشنو به عنوان هموطنت نامسلمان، وصیت داری، امیدوار هستم که در رابطه با تصویری صحبت کردن با این غیرتمندا یک کم توجه کنی. بسیار خوب، حالا میگم در این مفرما. ببین عزیز دل من، اگر واقعا چهره نشان دادن نر بودن انسان را ثابت میکنن، حالا که ما نر نیستیم، مرد باید باشیم، نر که زیاد داریم عزیز من. ما اگر مرد بودن را استفاده مقصد نکردیم، خودت از خیالات خود سرش رفته رایستی. نه عزیز من، شما گفته نر، ما گفتم نر نه، مرد باید باشیم، نر بودن نیاز نیست، خرم نر از جان دل چون موضوع نر اومده مشکلی نیست. مشکلی نیست. حالا مرد بودن، خب اگر با تصویر آمدن و چهره نشان دادن مردیت ما را ثابت کنه، خب باید ملاحبت الله دیگه با تصویر خودش بیاره. چرا صدایش را دارین شما؟ صدایش را دارین، تا امروز تصویری ازش ندارین بابا جان. 3 سال از حکومت میکنه، از پشت پرده حرف میزنه. ما از کجا میدانیم که چی کسی است، چی کاره است، کدام فردی است که اصلا مرد است، زن است؟ اینم موضوع هر کدام که ادامه به کانال ادامه میشه، ببخشید که من مداخله میکنم. نه من فقط حرف آخرم را میگم، بود اگر دوباره مشکلی بر خدمت هستم خودت جان عدل اسلام در رابطه با تصویر مجسمه. حالا میگم در همین مورد موضوعات بابا بفرما. حالا میگم ببین عزیز من، جوانانی که در کنار ما هستند، جوانان آزاداندیش، اینا امروز در افغانستان چند سال میشه عرض اندام کردن و دنبال توهین و تحقیر شما، دنبال توهین و تحقیر شما مسلمانان نیستن. همین قرآنی که ما به دستم هست، در همین قرآن در سوره مائده آمده که هر کس در برابر خدا حرف میزنه گردنش را ببرید. انسان جان خدا دوست داره، این مسئله غریزی است. ما برای این جوانان خودم بله؟ تو جانت دوست نداری؟ ما جانم را دوست دارم. حالا من علتش نمیم کالا میخواستم از خودم بگویم. بدون تصویر غیرت تصویر نداره بگو. یک نه خب حالا اگر بخاطر بفرما بگو. حالا میایم عزیز من، حالا میایم. ببین عزیز من، آهسته آهسته همه چیز چی میشه؟ رنگ خودش را میگیره. آهسته آهسته. به خاطر چی؟ به دلیل اینکه افرادی بودن که در ابتدا وقت انقلاب علمی شروع شد، وقتی گفتن که به طور مثال این مسئله در کتاب بایبل، در کتاب مقدس مسیحیان دروغ آمده، گردنشان را بریدن. اما امروز کلیساها چی میکنن؟ سر تعظیم خم میکنن به درگاه دانشمندان. برعکس شده. روزی میرسه که جهادی های افغانستان مذرت خواهی میکنن و در نهایت چی میشن؟
تسلیم ملت و مردم افغانستان میشم. 100 سال بعد، 200 سال بعد زنده بودیم نبودیم، اما اون روز آمدنی از اون بود. کاوش نازنین مطمئن باشه افغانستان سرزمین است که تسلیم یک خدا ناباور نمیشه. این رو باید در زنده نه ما دنبال قدرت نیستیم، تسلیم من نشن، تسلیم خردشان شد. منظور نبود، منظور یک چیز دیگه بود فکر میکنم که باز سوء تفاهم نیفتاد. بله، حالا مثلا تصویر بود بویا جان، شهزاد عزیز. دوستان ما میل دارن که با تصویر بیان، با بی تصویر بیان. ما استدلالشان برای ما کافی است آقای جمیل. استدلالشان برای ما کافی است. همین که استدلال میکنند، همین که خودشان را از جهل و خرافات مذهبی رها کردن، برای ما تاج سر مستن. بر شکل ما قبولشان دارم. ما دنبال قلدری و لندغری و زورگویی نیستیم. کاوش عزیز، با تایید حرف خودت، یک وقت کاوش هم تصویر نداشت. اما زمین مساعد شد با تصویر آمد و میدونستم دوستان بیاین. حالا یکی من یکی از کسا و اشخاصی که خودم کاوش تشویق کردیم برای تصویر آمدن، ما بودیم. اقرار کن کاوش نازنین، اگرچه قبلا آمده بودی، اما من میگفتم که کاوش در حالی که ما یک مسلمان هستم و تو به هر نظریه که هستی، ما اینه میجه سابقان امیال هم نظر علی خمیال همسایه های ما مثل کاوش واری از ما برش سلام علیکم داریم، احترام داریم. هر مسلمان هر رقم بوده میتونه در کشورهای اروپایی وقتی که زندگی میکنی ایجا یکی شیطان پرست است، یکی بت پرست است، هر چیزی که باشه. کاوش هم میگفتم با تصویر بیا. موضوع اگر سر تصویر بوده باشه پس نه، البته قبل از اون که ما برنامه تصویری داشتم جمیل خان، قبل از اون برنامه تصویری ما داشتم، اما خودت گفتی که اگر با تصویر بیای کیفیت خوبتر میشه. بله، یار خودت 100 درصد برنامه خودت، اما قبل از اون بدون 8 سال قبل ما برنامه تصویری داشتم. من 8 سال قبل فرق باشین از این یک خواهش میکنم امی که خودت، ما از خودت توقع داریم یا برو بخش دینی را یا بیا بخش سیاسی. اگر در بخش سیاسی آمدی حداقل امی دشمن تام امون مراجع اصلیش بی بی مثال جمیل هم گوش نکو، شاید گفته خودت مالکشی کنه، در حالی که جمیل و امثال جمیل مالکش کس نیست. برو امی وزارت خانه، امی کارکرده، امی پروژه ها، امی قشتیپه، امی سالنگ ها، امی از امی در افغانستان یک کشور فقیر داریم. اینه نباید با روسیه و امریکا ما مقایسه کنیم. یک چارایی یا یک سرک که از کابل تا قندارم جور شوا برای من افغان که تا 18 سالگی در افغانستان بودیم بسیار مهم است. پس برو یک بار تحقیقات کو که همین مردمی که ما و شما این میال محکمش گرفتیم که پیشرفت نکنه، هیچ گوش نمیکنه، نه از طرفدار خود که جمیل قادری باشه و یا نه از کسی که فری تنکر باشه. او کار خود کرده رئیس نمیاله، فقط کار. میفهمی هدفش چی است؟ که مردم یک روز مثل که جمیل آمد حق قبول کرد، 3 سال بعد شهزاد آمد، نمیفهم امیری صاحب آمد، یک روز باور کو که در پیشرفت وطن ما خودت هم اگر وجدان داشته باشی که بدون شکل انشاءالله داری، خودت هم اقرار میکنی که امی طالب من مخالف دین و خدایش هستم، اما اینه پیشرفتار شده، اینی است هدف و این امروز یک روز انشاءالله ثابت میسازه. کاوش نازنین، ما در کنارش هستیم و قسم به خداوندی که ما را است کرده کاوش، که تو او باورداری نداری که معلوم است، که اگر روزی ببینم که کدام مشکل است خمچشمی نمی کنم کاوش، حق بیان می کنم. ما او تو طالب او تو مرد را یا باز مرد و نر نریده بخشش یا او تو کسی را پیدا نمی کنم که جمیل بیای بگه تو اینی گپ بزن. همیال احساس می کنی که افکار جمیلش غال است، هر چیزی که هستم خودم هستم با تمام مشکلات و نافامیا و نادانیا. پس خودت آمدی با تمامی افکاری که در مقابل خداوند می جنگی، تو به نعوذ بالله آمده میگی طالب لباس زن خود پوشید، با زنم نونش خوب دراز میکنی که زننده شوه. پس از این کارها ما بگذاریم بهتر است کاوش نازنین. خب حالا که شما میگین که لباس ما اون، من خودم عزیز من در امنیت ملی افغانستان بودم جان دل برادر. خب خیلی بودی دیگه، ما اینه تو واضح بود که بفهمیم که ما در امنیت ملی بودم و طالب را بارها با سینه های خمیری دستگیر کردیم. سینه میساق به خودش جان دارم. الله اکبر. حالا من منکر شدم در رابطه با کدام ویدیو صحبت میکنه، در رابطه با اون ویدیویی که در جوراب خمیر مانده بود در لیسه مریم رفته بود که از دکاندارا پیسه بگیره. تو نه، ما میگیم که ما خود ما بودیم. یک لحظه اجازه بدین. من میگم امی بس بسیار سطحش پایین است، امی اصلا نشایسته ماست، نشایسته شما، ولی یک چیز منطقی است. چرا باید خود بازی بتیم که
جان نگاه کردن. فرض برادر گل مثلا پویا برادر ما امیر عزت چرا نمیای روی تصویر؟ به خاطر از اینکه بفهمه که خطر است. خامو هم حتما خطر بوده که این کار کرده روی مجبوری خواست شوق خود پویا جان کسی. اگر جمیل اطلاعات دینی میداشت میگفت ما در جنگ پویا عزیز میگفت ما در جنگ خود داریم، کاملا اسلام جواز داده، اسلام جواز داده که شما در جنگ لباس زنانه بپوشید، اسلام جواز داده. ایشان اگر معلومات دینی داشته باشن به این سوال چونی پاسخ میدن. ان شاء الله یک روز معلومات دینی با خواندن کتاب ها ان شاء الله پوره میشه. تشکر که از زبان خودت برآمده رئیس. در دین ما که بوده باشه اسلام جواز داده، بله خود اگر صحیح بوده باشه پس اون دیگه خودت سوالم پیشت است، جوابم پیشت است، پس تو چرا خیلی منافقت میکنی؟ چرا خیلی منافقت نمیکنی؟ چرا اطلاعات پرز میکنی؟ ما یک موضوع بگیم، ما یک موضوع رو بگیم. ببینید دوست عزیز، اگر کاوش اینمی جبه یک ساعت صد تا پیش پا افتاده ترین ساده ترین سوال اسلامی را از ما بپرسن، ما پیش دمی اول برام اعتراف کردم که برادر گل دمی بحث دینی ما کت کاوش نمیتونم زده. رشته اخبار و سیاست است. بسم الله اگر مثلا کاوش کت ما بخواید چیز تا سو امرش هستم. چرا؟ چون دمی رشته خواندیم، میفهمم سر کار ما با اخبار بوده، با سیاست بوده، با کتاب اگر خواندیم کلش تحقیقات ما در این مورد بوده. ایناله اگر خودت شاید بسیار سوال ساده باشه به نظر خود کاوش عزیز، از جمیل پرسان کنی جواب نمید چون علم دین نیست. یک بخش بسیار ساده است. این در بین افغانای ما شهزاد بسیار مهم شاید جلوه داده شود. یک نفر بیاد در رابطه با طبابت از ما پرسان کنه میگم بهتر نمیفهمم. یک نفر بیاد در رابطه با انجینری نمیفهم، ساختمانی پرسون کنم میگم نمیفهم، در رابطه با دین ما هم نمیفهم. جنگ های حالا با همین خاطر ما برات گفتم جمیل جان که از تو پرسون میکنن بارو همین سوال را بگو عزیز من مادر اسلام چیزی به نام خدا داریم، خدا را تعریف که وقتی که ما دین از جوابش اگر تایید کرد مگه تو را خود تایید نمیکنم؟ ما وقتی که به عقل برسی یا نزدیک شه، من نمیگم که من کاملا هدایت شده هستم و چیز، باز کاوش گوش نمیکنی، جمیل گوش نمیکنی، امیری را گوش نمیکنی، شهزاد گوش نمیکنی. کاوش وقتی که یک گپ زد تو میرم و مدرکش را تعقیب میکنی. اگر واقعا بود انکار نمیکنی. باز اگر انکار کردی بازم مغزنش را دور کدگه. مثال کسی که با هر گپ اسلام اگر مشکل داره پس او در مسلمانی خود تجدید نظر کنه و حداقل اینم تو کاوش و ربیعه بگه اینم رقم هستم. اما ای تو نمیشه که مثال اگر دموکراسی را در اسلام ما نخواسته باشه، در حالی که ما در کشور دموکراسی است ما آزادانه میگم که ما هم نمیخوایم، یا حداقل مخالف تو نه که جنگ کنم نمیخوایم. چرا اسلام ما هر وقتی که اگر من موافق دموکراسی شدم پس باید من از رفته از بالا مشکلات خود حل کنم؟ کاوش نازنین همون مسئله را که شهزاد جان خودت گفتی، حالا از این مخالفین طالبان بر گذشته از این بحثایی که ما فعلا داشتیم، یک مخالف طالب پیدا شوه، پویا جان جمیل هم اینجاست که حامیشان هست، یک مخالف طالب پیدا شوه که یک عمل طالبان را که او اصول طالبان باشه، یعنی توسط خود وزارتشان، توسط خود رأس قدرتشان، توسط خود امیرالمؤمنینشان آمده باشه و گفته باشه که باید این عمل بالای همه مسلمانان افغانستان تطبیق شوه، یک تا عمل را پیدا کنن که ما اون عمل را در قرآن سنت نتونیم منبع بدیم. یک تا اینه ما برات جواب میره یا صد بار گفته ایره که ما یک کاره، نه این طرف نه اون طرف، طبق آیات قرآن و حدیث. این صد بار گفتن دیگه. طالب 100% سرباز الله هست، 100% طالب سرباز الله هست. هیچ کس نمیتونه این کار کنه. کس اگر این کار میکنه بیا با قرآن مواجه میشه. گفت تمام بمب های اتم ما میره سر طالب گفته بودم به برادرای خراسانی ما قدم به خراسانی میگفت مسئله دین نمیگذره طالب کافر است. نه بیا ثابت کنم برادرای خراسانی اکثر آمده مخاطب کاوش که است شهزاد نازنین طرفدارایشان است که بیاین ثابت کنین چیزی که من میگفتم این رقم، اما مخاطب ما مسلمانای ما است و منافقینی که میگن طالب مسلمان نیست است. تشکر. تو خودت امیال غیر مستقیم برای طالب بسیار خدمات زیاد را انجام داده رایستی. سربلند ما در اخیر از این پلان های وحشتناکتر از این داریم. حالا میرسیم باز دور مدمت خیلی خوب باید داشته باشی. حالا همین کار مردم ایران هم تجربه کردن اگر بیاد داشته باشین. 45 سال قبل اسلام واقعی خمینی بود، امروز در روی خمینی بالگت میزنن، در روی خامنه ای. آینده افغانستان مثل ایران است. آخوند امروز امامهش از سر دور میشه، فردا امامه طالب را میزنن با مشت لگت. عزیز من یک دفعه چرا تیوری بعدیش نمیگی که میشه که چند سال بعد انسانهای مانند خودت یک دفعه بشناسن و مسلمان واقعی نفر شوه؟ من که شناسایی شده هستم عزیز من دیگه. نه یک دفعه بشناسه کلگی خودت. شاید گفته خودت تیوری خودت
نه کاوش بیا نه دست خداوند است، از این کرده بزرگایش آمده او را خودش تصمیم باید بگیره.